باشه خدای تو معامل. اونمو بنده هم میگه یا عبادی بنده ای من، مثل که پدر پسر خود میگه بچیم، در حالت که قهر باشه باز بچیم نمیگه. الله میگه با وجودی که میگه در گناه اسراف کردین، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله ناامید نباشین. یا عبادی نمیگه ایها الخطائین یا ایها الخطاؤون، ای گناهکارا، تو رو نمیگه. کلمه گناهکارم برای تو استفاده نمیکنه، برای من استفاده نمیکنه. یا عبادی ای بنده ای من، هنوزم بنده خدا هست. فضیلت توبه چی است؟ چی فایده داره؟ ان الله یحب التوابین، الله توبه کننده ها را دوست داره. ما که رفیق ما را دوست داشته باشه، اگر رفیق محبوب ما را دوست داشته باشه، خیلی خوش ما میه. محبوب تر از الله خود دیگه وجود نداره. یکی تو دوست و محبوب خدا انتخاب شی، توسط توبه انتخاب میشی. ان الله یحب التوابین، الله توبه کننده ها را دوست داره. این آیه خیلی جالب است. خب حتما کسی که توبه میکنه گناه کرده، همین گناهکار توبه کننده را الله دوست داره. نافرمانی از الله کرد، دوستت داره، میگه توبه کن. این اگر عمق آیه را متوجه باشیم، بطن آیه را متوجه باشیم، چی معنا داره این؟ میگه من دوستت دارم. خب به شرطی از این که تو بازگشت بکنی، رجوع بکنی، بگی من اشتباه کردم. حتی کسی که میگه توبه میکنه، آیت قرآن کریم از سوره فرقان آمده الا من تاب و عمل عملا صالحا فاولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات. الله متعال گناههای اینها را به حسنات تبدیل میکنه، به نیکویی تبدیل میکنه. 60 سال اگر انسان گناه میکنه، بعد از 60 سال یک فرصت برش مساعد میشه که توبه بکنه. الله متعال این 60 سال گناهی از زیر به ثواب تبدیل میکنه با توبه از اینی از کمال مهربانی. شاید اگر انسان ببخشد اما فراموشش نمیشه. از الله متعال تو معامله نیست، هم حذفش میکنه اگر عفو خواسته باشه از الله متعال، هم از کتابچه پاکش میکنه، هم او رو به حسنه تبدیل میکنه. خیلی دروازه گسترده هست، وسیع هست و باز هست. حالا یک نفر میگه من خود رشوتم خوردم، زنا هم کردیم، سود هم از من نمانده، قمارم نمانده، چرس و تریاک و هیروئین و مواد مخدر و نافرمانی پدر و مادر و دوری از فرامین الله متعال و به هزارها و هزارها گناه و معصیت را مرتکب شدیم. آیا راه بخشش وجود خواهد داشت؟ مگر این آیه چی معنا داره که ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله متعال همه گناه ها را میبخشه؟ این کلمه همه چی معنا داره؟ ابتدای آیه همین قسم است که یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله ناامید نشوین. ناامید کافر ناامید میشه. لا تیأسوا من روح الله انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون. قوم کافر، قوم ناسپاس به خدا، اونها از الله ناامید میشن. تو چرا ناامید هستی؟ تو رو الله زندگی بخشیده، تو رو الله انسان خلق کرده، اشرف مخلوقات، تو رو با بهترین صورت خلق کرده، تو رو مسجود ملائکه گشتانده، تو رو خلیفه خود در روی زمین گشتانده، برای تو پیامبران را روان کرده، به خاطر تو کتابها را نازل کرده، آفتاب به خاطر تو حرارت میده، زمین به خاطر تو فرش شده، آرام بودن شب به خاطر تو هست، روشن بودن روز به خاطر تو هست، ملائکه حفظه به خاطر تو هست، نعمتهای گوناگون و رنگارنگ به خدمت تو هست. مگرم الله متعال که این چیزها را ازش نخواسته بودی به تو داده، آیا از الله اگر توبه بخواهی و استغفار بخواهی نخواد بخشید؟ خطا کردیم، اشتباه کردیم، نافرمانی کردیم، رسوای ما نکرد. اگر بندگی کنیم چی خواهد کرد؟ اگر توبه کنیم چی خواهد کرد؟ خیلی یک معامله زیبا داره الله با بنده های، خیلی یک الله زیبا هست، خیلی زیبا. اگر توبه نمیکنی فرصت توبه را برات مساعد میکنم، ما فرصت برات مساعد میکنم، خود تو توبه بکن. این فرصت عرفه را تو مساعد نکرده، الله مساعد کرده. امروز روزی هست که شیاطین بالای خود خاک میاندازه که امروز دستاورده های هزارها و صدها هزار انسان که ما اونها را به گمراهی کشاندم، اونها را از اللهشان دور کردم، امروز الله متعال اونها را از جهنم نجات میبخشه. امروز روز